18 سال به سر و جاوی مرافع آمازنا سرک مام جلالی داله چواتا حکم در باز دبن که تیدا به بلگه و نقشه و دوکیومنت دیروکی کردستانی بونا کرکوک بو همی آلیان سلماند. 18 سال بری نهاول روزا نهی شباط سال 2004 سرک طالبانی دوی کمبونا چواتا حکمی دا پیوکا دیروکی گرینگ پیشکش کر و براوانی جمافنگل کردستانی کرو گود پیدویه چواتا حکمی دامپیدان به فدرالیت کردستان بکتو کاریج لسر آسایی که ناراوشا کرکوک بکتو او تکس لسر کردستانی بونا کرکوک کر به بلگین دیروکی و آماجه کرن به برگه اگا کمالا گلان کد بیجیدن. به چه جورکی تخی به عراق جتیای حمرین در باس نبید او دورین جتیای حمرین دابری دورین کردستانی نو هرواسا نقشه که کردستان دیروکی کبو سردم عثمانیان ودگرید نمایش کر که تکزی لسر کردستانی بونا کرکوک دکر هر دو مرافعی دا سرک مام جلال آشکرا کر گل کردستان لسال 1925 به بریارکا کمالا گلان به دولت عراق و هاتیا گریدان. او گوتنکا ادمونس نینر بریتانیا للیجنا کمالا گلان بود دیار کنا چرنویسی ویلایتا موصل پیشکشی آماده بویان کرو تعداد بیجیدن. کردستانا باشور به چند مرجام به عراق و هاتیا گریدان جوان جی دویتن ریو برین وان دورین کردستان کردبن زمان کردی جی زمانه که فرمی بیدن. ده پشک کادیاوی مرافعی دا سرک مام جلال آماجه کریویه که که اوسوزین با کردن هاتنه دانجل حکومت عراق و بریتانیا و هاتنه پیشل کرن. او کار گهشت دهنده کل سردم حکمرانی صدام حسیمی جناف بنان نفشی و گوهسنا کرد و ترکمانان جلی و کرکوکی بجه بینیتن و عرب لجهوانا بهینه دانان. سرک طالبانی ده پیوا خدا گوجی دخواست دکن کرد و ترکمانین هاتینه و گوهستن بهینه و گراندن بو جهن خو لکرکک و عربین که رژیما بری لجهن وان آکنجی کرین به وگرنه جهن خو لناوراست و باشور عراقه و پشتیوه چند راپرسیک دناوا خلک کرکک دا جه کرد و ترکمان و عربین راسن بهتا کرن لسرشنگست سرجمیریه گاه هیر بود دیار کرنا پاشا رو جو چارنویس کرکک بهتا کرن.